اگه فقط یه بار دیگه میتونست ببینتش، یا یه بار صداشو میشنید، اگه میشد زبان رو به عقب برگردونم، به قبل از اون لحظه یا خودمون لحظه، دیگه نمیذاشت بره. نه دیگه نمیذاشت بره. هنوز بوی عطرش تو خاطرش مونده، بوی عطرش مثل پیچک میپیچید دورش. حیف که زمان رو نمیتونست به عقب برگردونه. با اون بودن بوی بهشت رو میداد، بوی خود بهشت. الان به قیمت مرگ خودشم نمیتونست این چند ثانیه رد شدنش رو برگردونم. اگه اون روز از اونجا رد نمیشد، یا چند ثانیه دیرتر، یا فقط چند ثانیه زودتر به اونجا میرسید، نمیدیدش. عطر نگاهش رو بو نمیکرد. ولی اینجا چه خوب میدیدش. آره اینجا چه خوب میدیدش. باید ذره تمپوی بیشتر شینجا اینو باید میتونی بگیری روی مجانی خواهد بکشی بله از این Vänta, ja. Kom hit. Sen går jag. Hej. Kom igen. Hej. Okej. Okej, دیگه شما از اینجا شروع کنید، اوکی؟ سن قبلی رو تکرار میکنیم با یه ذره تمپوی بیشتر آبیش؟ بله بفرم، شما ایرانی هستی؟ شما ایرانی هستی؟ بله بله من خواستم بگوزم اینجا چی کار میکنیم؟ داری میبینی که داری فیلم برداری میکنیم دورمیمون 70 کارگردان کیه؟ مهمه برای شما؟ اینجوری می‌خواستم بدونم حالا. کارگردان به هر حال یه نفر هست. من من نمی‌خواستم مزاحم کارتون باشم. فقط می‌خواستم قبل از رفتن بهتون یه پیشنهاد بدم. بله چه پیشنهادی؟ پیشنهاد سوژه چون به نظر میاد اینجا وقتمون این هدف میده. وقتمون داریم هدف میدیم؟ آقا نمی‌ذاری فیلم می‌گیریم؟ آقا می‌بینم ولی من می‌خواستم بهتون پیشنهاد بدم که یه پیشنهادی که بالاخره از اینجا بودم بهتره. من ما چند تا دوستیم که هفته‌ای دو سه روز با هم چند تا دختر پسر که هفته‌ای دو سه روز با هم نقش بازی بعد منظور خاصی هم نداریم، همینجوری فقط برای اینکه بریم توی دنیا دیگه از این واقعیت فرار. بعد میخواستم پیشنهاد بدم که جا باشین وقت رو ندارد بدین دنبال ما بیان ما وقت رو ندارد رو میدونیم بله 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 اون پیشنهادی که من بگم بهتره واقعا، یعنی که بیاین از باز از بازیگاه ما فیلم برداری کنیم. آره اینجوری فکر میکنم خیلی بهتر باشه. خب حالا نظرشون چی میخواستم؟ چی دیگه دوربین بردارین دنبال ما بیان خاموشش هم نکنین. من تصمیم نمیگیرم، حالا شما نظر شما چیه؟ خاموشش بس نکنین، همینجوری دنبال من بیان، همینجوری روشن این همینجوری شروع بشه. Okay.
دوستان قرار بیاد تور. کسی دیگه هم قرار بیادنم؟ بله تور راه فکر کنم هر لحظه ممکنه برسه. من یه زنگ بهش بزنم ببینم کجا. خیلی مرسی. ما دیگه همینجا شروع کنیم دیگه فیلم برداری رو. بله راحت باشیم. یه دقیقه اجازه بدین حتما شد که میشه. پس ما وایسیم تا ایشون هم بیاد. قرار الان میرسه. سلام. سلام چطوری؟ خوبه مرسی. داشتم بیاد زنگ میزنم. چه خبر اینجا؟ والا این دوستان قرار از هم فیلم برداری کنن. جدی؟ پس من یه نگاه سر صورت هم کنم بعدا شروع کنیم. باشه ببخشید. ببخشید دیگه. ببخشید. راحت باشین. پس ما از اینجا شروع بکنیم دیگه. بله دیگه ما شروع میکنیم به بازی. شما هر تو که خودتون سلام میدونیم. اوکی بسیار حرف مدعی کنیم دیگه. پس ما شد دوربین دیگه روبروی ما دوربین اینجا میذاریم دیگه. ما از اینجا فیلم برداری میکنم. سلام. که ایشون هم آماده بشن؟ شون میتونی برید تو پس ما این زاویه رو میگیریم. بهروز منم نیلوفر. منو یادته؟ ولی من تو رو یادمه، نه به خاطر تو، به خاطر اون آرامشی که باهات داشتم، به خاطر دوست داشتن تو رو یادمه. با تو به اوج رسیدم. ایمان آوردم که عشق حقیقته و دوست داشتن واقعیتی زیبا. تو اوج هستم و میخوام تو اوج بمونم. دیگه واسه سقوط کردن خیلی دیره، خیلی دیره. بهروز دوست دارم. نیلوفر اومدی عزیزم. بدبخ این وقت صبح از ترس خودت اومدی و زدی بیرون. این سری دیگه تمامش کن. احمق احمق تمامش کن.
جرأتش داشته باش. سلام آرمیتا. سلام بهروز. چرا اینقدر دیر اومدی؟ گفتم امروز دیگه نمیای. منم نگاه کردم امروزم نیومده. من که دیگه چشم آب نمیخوره. به کتابخونه سینا تو برلینم دیروز زنگ زدم. اونا نشریات هرمایشون رو سر وقت میگیرن. بکنم این ناشران فهمیدن که ما دیگه اینجا فروش به اون صورت نداریم. نمیفرستن خب. به سودشون هم نیست. منم جای اونا بودم نمیفرستادم. از صبح تا شب 4 نفر به اینجا سر نمیزنن. الان که دیگه کتاب میخونه بهروز. خود منم مثل قبلا کتاب نمیخونم. همه از اینترنت استفاده میکنن. صابونم مو در آورد. از پس بهت گفتم بیا اینجا رو ببندیم به جاش یه کافه بزنیم. به حرف من که گوش نمیدی آخه. حالا ببینیم چی میشه. راستی دیروز بعد از اینکه تو رفتی اون دختره اومد سراغت رو گرفت. گفتم رفتی خونه. اومد پیشت؟ بزنم به تخته. چقدرم خوشگله. نیلوفر
مخلصی مربان. سلام مریم، چطوری؟ سلام چه خوبی؟ این کتاب ما چی شد؟ با بار شطور هم فرستادن تا الان رسیده بود دیگه. نه متاسفانه نیومده. قهوه است، بریزید از خودتون پذیرایی کنید. مثلا چند تا عکس رو نشونه بدم. چه خبر؟ نمایشگاه رو برا شد ساناز؟ کلی دنبالشم. هر روز یه چیزی میگن ولی درست میشه. زندگی 100 سال اولی سخت. سراب در رو باز کن. میدونم خونه ای، در رو باز کن. دیشب کجا بودی سراب؟ صورتت چرا پریشون شده؟ بگو خوب. شب تا صبح بیرون بودم با یکی از رفیقام. هوا سرد بود، مشروبم خورده بودیم. شاید به خاطر همین. دوست تو که خیلی وقت بیرون نمیری. کدوم دوستت؟ نکنه باز چراخ این بار دیگه برای چی؟ حالا منظورت چیه؟ نکنه میخوای بریم اونجا؟ تو این بیقانونی که اونجا از هر بلایی ممکنه سرت بیاد. تو رو خدا بیخیالش. نه نمیخوام برم، ولی الان فرصت خوبی واسه کار. الان تمام کانالهای خبری از جریان افغانستان فیلم و رپورتاج میکنه. همین اینجا به کارات ادامه بده. ناسلامتی من و تو میخوایم اینجا با هم نمایشگاه بزنیم. نمایشگاه هم میزنیم، نگران نباش.
به چی نگاه میکنی؟ نیلوفر به تو که انقدر آرومی، به سکوتت. خیلی وقت احساس تنهایی میکنم ولی تو این احساس از من میگیری. با تو آرومم، با تو آرومم. با شاهین چطور؟ با اون یه حس دیگه، یه حس خوبیه. همین همین همین. دیشب تا صبح ساحل معما میکرد. آخرشم با گریه خوابش برد. میدونم عزیزم. دیشب اضافه کاری داشتم. پول لازمه تا زندگیمون به چرخه. یادت باشه ماه پیشم نتونستیم وام ماشینو بدیم. هوا هم چقدر سرد بود. شام خوردی؟ ماکارونی درست کردم. بکشم برات یکم؟ نه عزیزم، سیرم. دوش بگیرم، میخوام بگیرم بخوابم. راستی آخر هفته عروسی رضا و مشگانه. بهشون قول دادیم بریم عروسیشون. گفتم یاد باشه آخر هفته رو با هم اونجاییم. ببینم چی میشه. خیلی خستم الان. نیلو دوستت دارم. اینه که میدونی؟ میدونم عزیزم. منم دوست دارم. سلام بریز جان. سلام عزیزم. بی چه عجب، چطور شده این موقع صبح اومدی بیرون؟ دیشب خوابم نبرد. تا صبح منتظر موندم که بزنم بیرون. بیخوابی. اتفاقا منم دیشب درست نخوابیدم. یعنی راستشو بخواه اصلا نتونستم بخوابم. بد نیست. چی بد نیست؟ بیخوابی؟ آره بیخوابی. ببین اونایی که بیخوابن زج میکشن ولی سازنده. ولی من سردم. سرما تمام وجودم ریشه کرده. این سرما هم مال بیخوابیه. من که گفتم سازندگی بخشی از بیخوابیه. میدونی چند وقت دیگه نفر توی شهر میبینم.
میسه دور و به هم خیره میشه. من فکر میکردم بقیه هم میبیننش، اما تازگی ها فهمیدم که فقط من میبینمش. وامیسه روبرومو بهم زل میزنه، اسم خودش هم گذاشته. از بیخوابیه، ساخته ذهن توه، وجود خارجی نداره، به همین سادگی. پسر خوب، توی همه کتاب خوندی، تو کتاب خونه هم که داری کار میکنی، جدی نگیر. این دفعه هم اگه اومد بفرستش سراغ من باشه؟ دوستان برای چرا فکر میکنی دوستت ندارم؟ میترسم. از چی؟ از بدون تو زندگی کردم، بدون تو نفس کشیدم، بدون تو خندیدم، بدون عطر لباسات، بدون بوی تنت، بترسم دیگه نتونم هیچ عطری رو بکنم. دیگه هم نگاهیست که بخواهم لذت نبرم. دیگه نتونم با انگشتات بازی کنم. بدون آغوشت پیر بشم. نترس. چشاتو ببند و چشاتو ببند و از این با هم بودن لذت ببند.
حالا باید چیکار کنیم؟ جیغ بزنه. من دارم هر روز پیرتر و پیرتر میشم. من دارم پیر میشم. بدم کن. بدم کن. من نگرانه نیستم که میخوای بری. نگرانه اینم نیستم که داری زندگی تو داغون میکنی. میدونی نگرانه چیه؟ نگران اون ناماتم که انداختم دور. میدونی چرا؟ چون هر کی اونا رو برداره بخونه عاشقت بشه. حالا همه مردم عاشقت بشه. Yeah.
جای آفرین. آفرین؟ آره آفرین. حالا چرا آفرین؟ تو که اسم من رو نمیدونی؟ نه درسته نمیدونم، ولی اسمتو گذاشتم آفرین. آفرین نامیدمت. مثل این که مدت هاست منتظر منی. سال هاست. پس چرا وقتی من رو دیدی برنگشتی؟ میتونستی برگردی و صدام بزنی؟ ترسیدم. از چی؟ از این که فقط یه خیال باشی، یه تصور. الان مگه چیزی غیر از اینه؟ نه الان تصور نیستی. پس؟ حقیقت. حقیقتی که در ذهن ساختی. حقیقتی که منتظرش بودم. تو انتظارش به دنیا اومدم. باور کن من به همین بودنت قانعم. میتونستی این حقیقتو اون روز نگه داری و نذاری بره و ناپدید بشه. این دفعه ببینمت دیگه هیچ وقت نمیذارم ازم دور شی. هرگز. فقط اگه پیدات کنم. برای پیدا کردن این حقیقتی که تو دنبالشی همیشه راه هموار نیست، ولی غیر ممکنم نیست. شب بخیر بهروز. نه رو با من بخواب، کاری کن خوابم ببره. از بیخوابی میترسم. آفرین هستی؟ بازم میای؟ بهروز، بهروز، منم آرمیتا. بهروز چرا اینجوری داری نگاه میکنی؟ ای خدا بهروز چت شده تو؟ میدونی ساناس، زندگی دقیقا مثل یه تابلوه، چه رنگیش چه سیاسفیدش. من جای تو بودم فراموشش میکردم، میرفتم دنبال کسی که منو بخواد. من نمیگم تو رو نمیخواد، حرفامو اشتباه برداشت نکنی، ولی من جای تو بودم با اون یکی دوست میشدم، همون کامبیزو میگم. هیچی نباشه به خاطرت میاد کوچه وای میسه، مثل پسرای ایران. دعا کن خاله، دعا کن وقتی به دست آوردی هم بتونی خودتو نگه داری، همون چیزی که به دست آوردی. به دست آوردنش خیلی آسونه، نگه داشتنش سخت. خاله همه میتونن چیزی که میخوان به دست بیارن، اما همه نمیتونن.
کوچیک مادرت. چقدر سعی کرد تو رو به دست بیاره. ما همین که تو رو به دست آورد خودش رفت. فکر میکردم دلت واسم تنگ میشه میای پیشم، ولی خبری ازت نبود مثل همیشه. این چند وقت هر شب رفتی بیرون لابود؟ نه ولش کن، نمیخوام بهش فکر کنم. چند شب پیش از بیکاری ترس خونه رفتم بیرون با دوستم، یه جایی که پر بود از آدم های جور و جور. بیشترشون اومده بودم واسه اینکه یکی رو پیدا کنن و شب باهاش بگذرونن. البته هم حق دارم، تنهایی سخت، اما من نه با کسی خوابیدم و نه چیزی مصرف کردم. حالا که چی؟ هیچ، فقط دوست دارم. پس چرا میری اینجور جاها به جنگ که بیایی پیش من؟ نمیخوام بیش از حد به هم وابسته شیم. چون چیه؟ چون میترسم. هر روزم که میگذره سختتر و سختتر میشه. من که زندگی ممش یا ترس یا بگذره. بگو. سخت. خیلی سخت. حتی از سایه خودم میترسم. ترس، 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 همه جا و همه چی ترس. دیگه بریدم. تا کی میخوای بترسی؟ همه زندگی تو میخوای بترسی؟ ارمغان، میدونی که دوست دارم. کجایی آفرین؟ جواب بده لطفا. اینجا. چرا بیداری؟ یه سوال دیگه بپرس. یه عمر این سوال از خودم میپرسم. ولی به جوابی نرسیدی. نرسیدم. چرا پریشونی؟ چیزی شده؟ نه، چیزی نشده. فقط منتظر تو بودم. از انتظار خسته شدم. همین. تو که عمری در انتظاری. چرا الان خسته شدی؟ انتظارم تا یه حدی قابل تحمله. گاهی اوقات اونقدر طولانی میشه که دیگه صبرت سر میاد.
ببین من بازنده به دنیا نیومدم. تا حالا هر چی که خواستم به دست آوردم. این یکی هم باید به دست بیارم. ببین کامبیز، من و تو سالاس با هم رفیقیم. قبل از اینم که بستری بشی بهت میگفتم حالت خوب نیست، به کمک احتیاج داری. اما حالا هیچ بهونه ای نداری، پس کاری نکن دوباره حالت بد بشه، چون این دفعه من دیگه نیستم. ولت میکنم به حال خودت. ببین پسر، تو چرا نمیفهمی؟ دختره میگه نمیخوامت، ولش کن بابا. یه جورایی احساس میکنم داری زندگیتو خراب میکنی، دست خودت هم نیست. اگه میخوای میریم پیش دکترت، کمکت میکنه. عمرن اگه یه بار دیگه من پام بذارم اونجا. من حالم خوبه، فقط فقط چی؟ فقط عاشق شدم. دختره میگه نمیخوامت، ولش کن بابا. زندگی همینه، یکی میبره یکی میبازه. تو چرا چشات اینجوری شده پسر؟ حمید، اینو خودت خوب میدونی که همیشه جای برادر منم بودی. بذار دختر خودش تصمیم بگیره. پسری که تو میگی اصلا حالش خوب نیست. حالا باباش پول داره یا نه به جهنم. میگن به علت بیماری روحی روانی بیمارستانم مدت زیادی بستری بوده. بس کن دیگه. اون از اون موقع که معتاد بودی، جوون بودی، اینم از الانه. مامان این دخترم اگه به موقع میرسوندی بیمارستان نمیمرد. بابا به دل نگیر، خاله دل و پس منه، خودت که میدونی. آخه بابا اون پسری که تو میگی من دوست ندارم، دست خودم نیست، قلبم پیش کسی دیگه است. بابا جون ناراحت نشو، دوست دارم، خالم دوست دارم، فقط یکم عصبانیه. دوست دارم بابا. باشه دخترم، باشه. آسمان از پس مرگ خورشید خون میگریست، دل در غم شیرین تو را میطلبید. تو نیستی اما یاد تو در گستره تنهاییم شکوفه میدهد.
سلام کامبیز. سلام آرمغان، خوبی؟ اینجا چیکار می‌کنی وقت روز؟ داشتم می‌رفتم سر کار، گفتم میام شاید دیدمت. الانم که دارم می‌بینمت. کار خوبی کردم نه؟ ببین کامبیز، تو خیلی پسر خوبی هستی. خیلی هم ماهی، ولی چی؟ ولی ما میتونیم دوستای خوبی باشیم. جدی میگم اینا. حالا بابا میشه زیر خودش گفته. تو جدی نگی پسر خوب. بابا میدونم برای خوشبختی من این حرفا رو زده. تو که بزنم به تخته پسر تحصیل کرده ای هستی. بد نمیاد حرف منطقی سرت نشه. خیلی هم خوب ماهی. حالا برو. من باید برم. سلام خاله. صبح بخیر. سلام خاله. صبح بخیر. صبح این زودی اینجا چی کار میکنی؟ ندا کوپا. رفتیم قدم زدیم. ندا هم الان میاد. راستی خاله، یادت اون سری اون پسره رو با چاقو دنبال کردی؟ کدوم پسره؟ آها، با چاقو نبود که، با ساتور بود. من دیرم شده باید برم. شما بهتر اینجا با این هستی آقا. برو پی کارت برس. من میرم سر کار. برو بالا دختر. برو بالا الان. سر برو. خیالت راحت شد الان؟ بریم دیگه، دیرمون شد. چه حالی میره خوار و ذلیل شدن؟ بهروز چی بگیرم؟ نه دیروز چیزی خورده ای، نه امروز. خونم فکر نمی کنم چیزی خورده باشی. مشتری دیروزی هم قراره بیاد، باید کلی باش حرف بزنی. اینطوری که نمیشه پسر. یه قهوه لطفا. یه غذای چیزی بگیرم بخوری، حالا قهوه هم میگیرم. یه قهوه لطفا. زیر چشات کبود شده بهروز. مواظب باش. چی شده ساناز؟ چی شده عزیزم؟ آریان دیوونه شده. از مردم فراریه. نمیدونم چه شده. فقط یه اسمیو تکرار میکنه. خاوران. خاوران.
زود اومدی و زودم میخوای بری آکان بیس چه زود اومده باشم چه دیر این منم که رسیدم به کجا رسیدی؟ به اونجا که تو نتونستی برسی هلاک پوشی میتونه برسه ولی با رسیدن از کند بودنش کم نمیشه با رسیدن یه تازه قابل مقایسه نیست احتمال رسیدن یک لاک پوش کند اما جسور از رسیدن یک تازه فرز اما ترسو بیشتره لاکپشت توهمه رسیدن هنوز از جاش تکون نخورده لافه رسیدن میزنه همین توهم باعث میشه که نرسیده به مقصد سقوط کنن خوراک دهسوزی شه بازیچه ترهمه بقیه شه همینی که تو شدی من رسیدم به اون رسیدم لابره انگوشم داره میخزه و به انگوشم بازی میکنه هستی؟ منتظرت بودم میدونم تو که سال هاست منتظر منی داشتم یه چیزی فکر میکردم خب بگو میشنوم به اینکه تو واقعیت با توهم و خیال عوض کردی از واقعیت زندگی چشم پوشیدی یا به من که توهم بیشتر نستم دل بستی عجیبه تو توهم نیستی تو من چی؟ بگو تو آخه این ایستگاهی واسه رسیدن به آرامش بدون تو بودن رو دیگه نمیخوام تجربه کنم بانگاه او را به قتلگاه میبرد این اندیشه تنهایی با لبخند رد پاهایش را میبرد آن ساحر افکار کوچه ها در طلب جستی اوریانش به خود میپیچند و آسمان بر این حوث لاجوردی
عشق شهر میریزد، در تلاش برای رسیدن به انتها، جسته اوریان و لطیفش را به تماشای دیوارهای فرسوده و متعفن کوچه ها میگذارد و مرد خارن از پس دیوارها و لابلای شکافها با دیدن اون روح اوریان به مشاجره می پردازند. خاله من خودم میرم میبینمش، باش حرف میزنم، فردا میرم میبینمش. حالا دیگه بگی بخواب خاله، خسته ای، چشات قرمز شده دخترم، بگیر بخواب. میدونستم آخر به دستت میرم، آخه به امیم یاد بازنده باشم، به رنگ چشام نمیاد. بچه ها این دیگه اوکی شد، من از اون جدا میشم. شما چه کار میکنی؟ ما بریم طرف خونه من، اونجا یه فضای قشنگی هستش، عشقم میبرم شاید خوشش بیاد. تو هم کار تموم شد بیا ببینم چی میشه. فعلا منتظر شما؟ بهش فکر نکرده بودم. شما کی هستین؟ اینجا چی کار میکنین؟ از من چی میخواین؟ من خاوران هستم، برای بازگو کردن آمدم. بازگو کردن چی؟ بازگو کردن روزهای سپری شده زندگی تو. روزهای زندگی من فرق چندانی با هم ندارن. اولین روزش اینه، آخرین روزشه. خیلی با هم تفاوت ندارن. مگر تو آخرین روزت را دیده ای؟ نه، ولی تصورش که میتونم بکنم. تصور؟ تصور زاده اندیشه توست. تصور تو را راهی به حقیقت نیست. راه حل دیگه ای ندارم. بدون تصور از این که الان هستم سرگردون تر میشم. را
راه حلت بازگشت است. بازگشت به چی؟ تاریخت. تاریخ من؟ تاریخ تو بدون آن سرگردانی مانند این روزهایت. تاریخم، تاریخم آبستنه، دیگه مال من نیست. از که؟ از چه؟ از دیگری. نوزادش را پرورد. نوزادش، نوزادش حرام زاده است. فکر میکنید دوستش ندارم؟ واقعا اینجوری فکر میکنید؟ من دوستش دارم، ولی چی پسر خوب؟ من آخه حالم خوب نیست، هر روزم با زهش تیمیشه. صدای عذاب من عذاب دیگه همه خفه کرده. نمیبینم، نمیشنوم. من با درد زندگی میکنم. من صدای ارمغان رو به خاطر صدای عذابای خودم نمیشنوم. ناراحتی رو همه دارم. کسی هست که بگه ناراحتی نداره؟ بدون زجر و ناراحتی یا قصه مگه میشه زندگی کرد؟ قسمتی از زندگی ماست. همه این مشکلات راه حل داره. از چی میترسی؟ یا فراموش میشن و میرن خودشون، یا باهاشون دوست شو. ترس نترس، نترس. چی گفتین الان شما؟ که از ترس نباید ترسید؟ آره، نترس. ارمغا سارا، شبی که آینه تو شنیدم، چاهوی تشنه پی تو دویدم، دوان دوان تا لب چشم رسیدم، نشانه ای از نی و نغمه ندیدم. تو ای پری کجایی که رخ نمی نمایی؟ از آن بهشت
پشت پنهان دری نمی گشایی، من همه جا پی تو گشتم، از محومه نشان گرفتم بوی تو را، ز گل شنیدم دامن گل، از آن گرفتم تو ای پری کجایی، که رخ نمی نمایی، از آن بهشت پنهان دری نمی گشایی، دل من سرگشته توست، نفسم آغشته توست، به باغ رویاها چو گلت رویم، به آب آینه چو محد جویم، تو کجایی در این شب یلداز، پیت پویم به خواب و بیداری سخنت گویم، تو ای پری کجایی، مه و ستاره درد من می که همچو من پیه تو سر خودم چی کار کردم؟ من با خودم چی کار کردم؟ من کور بودم، زندگی رو نمی دیدم، می‌بینم که الان بیشتر دوست هم داریم، اگه نه همینه دیگه، وقتی آدم یه چیزی بخواد به دستش میاره. من چیز نیستم، من انسانم، اون چیزی هم که تو به دست آوردی خودت میدونی مال تو نیست، تو داری خودتو گول میزنی، من باهات هستم ولی حواسم جای دیگه است، من و تو هیچ چیز مشترکی با هم نداریم، من دوستت ندارم، تو داری خودتو گول میزنی، تو اگه فکر کردی من عاشقتم خیلی بچه ای. نخند، بهت میگم نخند، نخند. نخند. Thank you.
منم نیلوفر، منو یادته، ولی من تو رو یادمه، نه به خاطر تو، به خاطر اون آرامشی که باهات داشتم، به خاطر دوست داشتن تو رو یادمه، با تو به اوج رسیدم، ایمان آوردم که عشق حقیقته و دوست داشتن واقعیت زیبا. تو اوج هستم و میخوام تو اوج بمونم. دیگه واسه سقوط کردن خیلی دیره، خیلی دیره. بهروز دوست دارم. نیلوفر تو. آفرین. Do I know you?
به چی نگاه میکنم کنم نیلوفر بفرم به تو که انقدر آرومی به سکوتت خیلی وقت احساس تنهایی میکنم ولی تو این احساس از من میگیری با تو آرومم تمام شد دیگه برم بچه ها بگم ستیده از این یه باری دیگه مرسی خسنش بریم بس حالی جمع جور کنیم.